با سلام خدمت شما دوستان عزیز، بنده مهدی صدیقی نسب. توی این آموزش میخوایم با همدیگه بریم نیکوره‌ای رو به سایفون تانل کنیم و موقعیت هایی به جز سرویس خودمون که سرور درست کردیم، مثلا آلمان هستش یا هر جای دیگه، تانل کنیم به کشور دیگه. اول کار پروکسی سیستمی رو روشن میکنیم و IP که اینجا نوشته ممکنه 2080 باشه برای شما، ممکنه 10809 10808 باشه، ممکنه این باشه. اینو در جریان باشید و بریم سراغ بقیه آموزش. تنظیمات میزنی و میایم پروکسی بالادست. IP اینجا نوشته، اینجا هم هستش و پورتی که اینجا نوشته بازم اینجا هستش 2080. بازم میگم ممکنه 10809 یا 10808 باشه برای شما. اون پورتی که اینجا نوشته براتون اینجا وارد میکنید، تست میکنید ببینید کدوم برای شما جواب میده و سایفون رو روشن میکنیم. الان ما این نیکوره‌ای رو روشن کردیم و حالا نوبت سایفونه. منتظر میمونیم. یه دونه مای آی پی میگیریم برای خودمون. همونجور میبینید موقعیت مکانی برای ما اتریش زده و به راحتی میتونیم داخل سایت هایی که موقعیت مکانی اون سرویس ما رو قبول نمیکنن موقعیت مکانیش رو عوض کنیم و جای دیگه رو انتخاب کنیم. مثلا سرویس ما زده آلمان، یعنی با ورکر درست کرده باشیم میشه آلمان و ما آلمان رو نمیخوایم، میخوایم روی مثلا هلند باشه یا جای دیگه مثلا آمریکا باشه و با این روش شما میتونید موقعیت مکانی خودتون رو عوض بکنید و استفاده بکنید از این روش. و چیز خاصی ندارم نه بخوام توضیح بهتون بدم، فقط این سرویسی که ازش استفاده میکنیم روشن باشه و بتونید اتصالش کنیم به سایفون. همین، چیز خاصی نداره اصلا.